سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. تو این ویدیو به شما میخوام توضیح بدم چطور مشکل دایرکت اینستاگرام با or rule you can't message this account unless they follow رو برطرف کنید. ما قبلا ویدیوهایی رو در مورد دایرکت اینستاگرام و مشکلاتی که دارن رو در کانال یوتیوبمون منتشر کردیم که شما میتونید به این موارد دسترسی داشته باشید. مثل مشکل، رفع مشکل دایرکت اینستاگرام You can't send message for 3 days Instagram که راه حل اون رو برای شما قرار دادیم. برای ورور جدیدی که اینستاگرام داره به کاربرانش نمایش میده You can't message this account unless they follow هم راه حل خودش رو داره. و اگر میخواین این مشکل برای شما برطرف بشه با ما در تلگرام با آیدی میثم سلاری در تماس باشید تا در کمترین زمان مشکلتون برطرف بشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید تا از جدیدترین و بهترین مطلع بشید. کانال ما به دردتون میخوره. ارادتمند شما میثم سلاری.